سلام، خوش اومدید به امیر گیم شو و یک واکنش بررسی هیجان انگیز از بلک میت ووکانگ یا افسانه سیاه ووکانگ، بازی سولز لایک و با گرافیک خفنی که هر بار یه نمایش ازش میاد واقعا مبهوت میشیم همون که این آیا واقعیه؟ طبیعتا واقعیه، چون داره روی آنریل انجین 5 هم ساخته میشه، به خاطر همین انقدر گرافیکش خفن شده. از یه استودیوی چینی، واقعا استودیوهای چینی دارن کم کم وارد بازار میشن و یه عددی گرفتن دستشون. واقعا اینا چون خیلی قاعده و قانونی همونجا تو کشور چین نیست و تعدادشون هم زیاده، مثلا حساب کن تو آمریکا این همه زور میزنن یه استودیو 500 نفره مثلا درست میکنن که یه بازی کال آف دیوتی همونجا بیاد، اونجا 10,000 نفر میسن توی استودیوی و همینجور پول هم بهشون نمیدن. یه برو بساز اگه بخوای زنده مونی باید بری بازی بسازی. همونجوری که کارخونه هاشون سیستمش همینجوری دیگه، یعنی پول کارگر چون پایینه بعید نیست که همین بلا رو سر اون آدمای سطح بالاترشون هم بیارن. حالا اینکه شوخیه، ما که نمیدونیم چه خبره، یه به هر حال یک دیولپر چینیه و اونور تنسنت رو داریم که تو چین دستشه و میگم چینی ها دارن میان به روز میان جلو و از قدرت همین جمعیتشون خیلی خوب استفاده میکنن برای اینجور چیزا. و امروز تریلر جدید از این بازی اومده، بازی که میگم سورز لایک و به نظر خوب میرسه. واقعا من وقت میبینم اینو، اون تفاوت هایی که داره با سری بازی های میازاکی میسازه، سولز و سکیرو و اینا، واقعا یه رقیب قدر میتونه باشه. یعنی روزی که بیاد گیم پلیش چشمی به نظر خوب میاد. بریم ببینیم امروز توی این گیم پلی چه، بعد بیشتر با هم دیگه تحلیلش میکنیم. مرسی که هستید، بریم ببینیم بلک میت ووکانگ. خب این تصاویر گیم پلی که قرار ببینیم مستقیم از یه بیلد پری آلفاست، یعنی هنوز تو مرحله پری آلفاست، طبیعتا داره روی پی سی اجرا میشه، 1, 2, 3, 4 داره و اون دفعه هم همینجوری شروع شد. یه باس فایت جالبه دیگه، لامصب باس فایتاش چون از روی یک کتابی ساخته شده که تو چین قرن 16 همه چین داره شده، واقعا خوب تونستن نوآوری کنن. واه یه پیرمردیه که ببین ری تریسینگ داره، کامل ری تریسینگه. اوه اوه بذار ببینم علفات کم میخوره وقتی اینجوری دست کم میده. نه علفات کم میخوره وقتشون راه میره، ولی موج انفجارش اینا یه ذره تکون میده. خیلی قشنگه. واه ما رو ببین حاجی، سامن داریم دیگه، خون سنگا رو الان دیگه بدونید دیگه تکنولوژی نانایت استفاده کرده که بافت ها بسیار واقعیان، چه میدونم گلوبال ایلومینیشنش رو استفاده کرده، مال آنریل انجین 5 که نور پرازی رو اینقدر واقعی میکنه. این احتمالا نمیدونم ری تریسینگ طبیعتا نباید باشه، ولی این ویدیویی که دارم نگاه میکنم از صفحه جی فورس، پس ری تریسینگ داره. ببین وسط مبارزه اومد بیرون از مبارزه چون زورش نمیرسید، داره پی سی هم اجراش کنه. سه تا سینه باید بسه. خب یه دونه اود آتش میزنیم، برگ و گل میده. ایول چقدر با جزئیات. ولی چون ژاپنیه چون انگلیسی نیست، احتمالا این بونفایر بود دیگه، یه رستی کرد یه چیزاش پرشه. خب لوت به لوت داره. ترجمه نکرده. خب من نفتم ترجمه کنم، زبان اون نفهمم، من نفهمم چی میگه. یه زمانی حالا یکی داره چینی صحبت میکنه توی رادیو فرهنگ، یه زمانی یه کاری داشتم که مجبور بودم رادیو زیاد گوش کنم، بعد تو رادیو فرنگ آموزش زبان چینی، بعد یارو میمد همینجوری کم تاوشه هاو. ببین انمی رو ببین، فقط انمی ها رو ببین چقدر قشنگ و متفاوت. ببین داره با موس بازی میکنه و چرا خوب با دست بازی، برای که میخواد به هیچ پلتفرمی نسبت داده نشه. بله خب برای همه چی میاد، حتی برای نسل قبل هم مثل که میخواد بیاد، برای پلیستیشن 4 و اینا هم میخواد بیاد. اوه بهمون ریشه زد، ریشه ها رو زدیم کنار با جزئیات. اوه
واه ببین چه قشنگ ریشه ها رو زمین میان جلو. اوه ما رفتیم بالا، ما رفتیم رو چون بالا، خیلی قشنگه. بعد ببین ریشه ها موند، غیب نشد، چقدر جالبه. بالا یکم بدتر غیب شد ولی چقدر خوب. خب اینجا منوه، فقط تنها زدار که میتونه. اوه ببین گیاهای مختلف که جمع کنیم قشنگ آرتشون واقعیه. او میتونیم ببینیم مانستره چیه گذشتهش، دقیقا مثل بازه کسلوینیا لوردز آف شادو. واو من، یکی از نقاط مثبت کسلوینیا همین بود برای من. ببین چه قشنگ، واقعا چرا عقلشون نمیرسه که اینا رو ترجمه کنن، چون قرار مخاطب جهانی اینو بخره. واو چه قشنگ، آبشار رو خاموش کردیم. خب اینجا طبیعتاً لودینگ آن. رفتیم به یه بخش دیگه، از جنگل اومدیم بیرون، از بیشه اومدیم بیرون. واو پسر آرتش خیلی قویه. اوه اوه اجدو آه اوه. ببین تو چقدر باس فایت و خفن هستن. اصلا خب هر چی میزنه یه ذره هم کم نمیشه ازش، قرار سخت باشه. وای ما رو سنگ کرد. اصلا امیدوارم از دوال سنس استفاده کنن، یه 70-80 نفر رو بزنن فقط دوال سنسش کار کنن، این صحنه ها دو بوم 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 میخواد دسترس کنین، خفن میشه. حالا خب میگم مبارزاتش محاله به کاری که تو مثلا الدرنگ و اینا اتفاق میفته برسه. این اصولا اون حس که شما واقعا دارید میزنیدشو نداره، مدلینگش خیلی قویه ولی حسش نمیدونم. خب الان خشکش کرد، حالا بعد پشتشو بزنه. آها این که نقاط ضعف داره بازی رو خیلی همه پسندترش میکنه، بیشتر حالت اکشن ادونچری داره تا اینکه بخواد سولز لایک باشه، اکشنه. حالا ما شدیم یه جونوری، موسیقی هم عوض شد. حالا بیا جلو، سر بازی واقعا عمیقه. چه جونوریه، مرد کله پشکلیه. نه تعباور قیافمون، یه تیک انیه که از توش مو زده بیرون. ببین خوب جونوش خالی کردیم، با اون جونور خوب خالیش کرد. خب بعد ببین حالت مبارزهشو با کیو و آی داره عوض میکنه، نمیدونم الان ببین اون پایین سه تا چیز پر شد، الان ببین چه استفاده میکنه. دکمه سه رو زد و اومد بزنه تو سرش اما کشته میشه. وای تموم شد به همین زودی، وای خیلی زود تموم شد، 8 دقیقه به همین زودی تموم شد، خدا نکنه. بلک میت ووکانگ، آه بابا تازه لوگو اومد، کار داری منوز عشق. اینا ببین نانایته، نانایت اون تکنولوژیه که بافت ها بسیار با کیفیت هن. بزنیم داستان سرایی هم داره، اصلا حرف میزنه. واه پارتیکل ها، ذرات ذرات از اون تکنولوژی هایی بود که توی آنریل انجین 4 خیلی شروع شد. بله تمام شد.
خب بچه ها، اینم از تریلر بلک میت ووکان که واقعا یه تریلر زیبایی بود که اصلا نفهمیدم که این 8 دقیقه گذشت. ولی خب نمیدونم، اون دفعه گفته بودن میخوان برن روی آنریل انجین 5 از رو 4 و حالا دارن تغییرشن، یادم نمیاد یه همچیزی ولی تو ذهنم هست که اتفاق خیلی خوبیه دیگه. الان دیدیم خیلی هم داشت همینا رو نشون میداد، یعنی برای اونایی که مقدار تکنیکی تر بخوام بهش نگاه کنن، داشت بافت ها رو خیلی نشون میداد، جزئیات پارتیکل ها رو نشون میداد، محیطی که اینجوری اجسام تکون میخورن تکون نشون میداد و نور پردازی ها رو داشت نشون میداد، این که اون درخت به اون عظیمی چجور نور داشت به صورت گلوبال ایلومینیشن بشه، یعنی یه منبع نور تعریف شده، نور از پشتش رد میشه و با هزینه کمتری نسبت به اون چیزی که مثلا ری تریسینگ بخواد انجام بده. هر چند که ویدیو داشت روی صفحه جی فورس آرتیکس اجرا میشد، یعنی طبیعتا اینا کل تبلیغ انویدیا روی آرتیکسشه و حالا من نمیدونم DLSS و اینا، اما بازیش به نظر خوب میرسه، یه اکشن RPG، این دیگه خیلی سولز لایک نیست به نظر میرسه، باس فایت اینو چیزا داره ولی میگم مبارزاتش به اون حسی که ما دیگه میبینیم تو اوجش تو Elden Ring هست و نداره طبیعتا. ولی خب به عنوان یک پروژه که اولین پروژهشونه و اینقدر فقط رو گرافیکش هم تمرکز نکردم، واقعیتش وقتی بخواد آدم بگه فقط گرافیک نیست، واقعا به نظر میاد گیم پلی خیلی خوبی داشته باشه. اینجا هم ننوشت تاریخ دقیقی ولی میدونیم 2023 قرار بیاد، برای همه پلتفرم ها هم میخواد بیاد و قرار لذت ببریم. نظر شما چیه؟ من که خیلی هایپم براش و آنریل انجین حسابی داره میتره کنه، آنریل انجین داره خیلی کمک میکنه به بازیسازهای با استعدادی که ایندی هستن تقریبا یا تو کاتگوری ایندی قرار میگیرن، توی زیر مجموعه نمیدونم سونی و این چیزا نیستن و که شرکت های بزرگ این حرفا و اینا میتونن اینجوری بازیای بسازن که نظر خیلی‌ها رو بیشتر جلب کنه، اونایی که خیلی گرافیک دوست دارن. خب البته طبیعتاً یه نقطه منفیش هم اینه که یک سری افراد بی استعدادی هم میان فقط اینو آنریل انجین میزنن تق بازیه و آره تو تریلرها گرافیکا خیلی قشنگه ولی به محض که بازی میاد میخوای بازی کنی اصلا گیم پلی داره هیچ نره. میگم دیگه آره یه شمشیر دولبه‌ایه ولی خب صنعت گیم هر چی پیشرفت کنه عالیه. مرسی که ما بودید، حتما نظراتتون برام بنویسید و تا یه چیز دیگه از امیر گیم شو. خدافظ.